موشک‌های خوشه‌ای یکی از پیشرفته‌ترین و استراتژیک‌ترین انواع تسلیحات نظامی محسوب می‌شوند که در دکترین دفاعی بسیاری از کشورها جایگاه ویژه‌ای دارند. ایران نیز در سالهای گذشته توانسته است با تکیه بر فناوری‌های بومی و توسعه زیرساخت‌های تحقیقاتی و صنعتی به پیشرفت‌های قابل توجهی در زمینه طراحی و تولید این موشک‌ها دست یابد. موشک‌های خوشه‌ای با قابلیت حمل و پراکندن چندین کلاهک کوچکتر به منظور انهدام گسترده و دقیق اهداف نقش مهمی در جنگ‌های مدرن ایفا می‌کنند. پس از جنگ تحمیلی ایران و عراق، ایران به اهمیت توسعه قابلیت‌های نظامی خود به ویژه در حوزه موشکی پی برد. تجربه جنگ نشان داد که قدرت موشکی به عنوان یک عنصر بازدارنده می‌تواند نقش کلیدی در تأمین امنیت ملی ایفا کند. از این رو جمهوری اسلامی ایران سرمایه‌گذاری‌های گسترده‌ای در زمینه تحقیق و توسعه موشکی آغاز کرد. در دهه 1990 و اوایل دهه 2000 ایران تلاش کرد با بهره‌گیری از فناوری‌های خارجی و دانش بومی به طراحی و تولید موشک‌های خوشه‌ای بپردازد. در این مسیر متخصصان ایرانی با تحلیل نمونه‌های موجود در جهان و مطالعه دقیق سیستم‌های روسی، چینی و غربی به ایجاد زیرساخت‌های لازم برای تولید این نوع تسلیحات اقدام کردند. هدف اولیه ایران از توسعه موشک‌های خوشه‌ای تقویت قدرت بازدارندگی و مقابله با تهدیدات متعارف از سوی دشمنان منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای بود. کابوس صهیونیست‌ها از زلزال‌های بارشی تا بارش زلزال‌ها. موشک‌های خوشه‌ای تولید شده در ایران دارای ویژگی‌های پیشرفته‌ای هستند که آنها را از سایر تسلیحات مشابه متمایز می‌کند. یکی از مهمترین ویژگی‌های موشک‌های خوشه‌ای توانایی آنها در حمل و پراکندن چندین کلاهک کوچکتر است. این کلاهک‌ها می‌توانند پس از رسیدن به هدف جدا شده و به صورت جداگانه به سمت اهداف مختلف هدایت شوند. به دلیل پراکندگی کلاهک‌های کوچکتر، این موشک‌ها قادرند منطقه وسیعی را تحت پوشش قرار داده و تجهیزات نظامی، پدافند هوایی و نیروی انسانی دشمن را به طور همزمان هدف قرار دهند. ایران با استفاده از سیستم‌های هدایت پیشرفته مانند هدایت اینرسیایی و ماهواره‌ای توانسته از دقت موشک‌های خوشه‌ای خود را به میزان قابل توجهی افزایش دهد. در ساخت این موشک‌ها از مواد کامپوزیتی سبک و مقاوم استفاده شده است که وزن موشک را کاهش داده و برد آن را افزایش می‌دهد. طراحی آیرودینامیک بدن نیز به پایداری و مانورپذیری بهتر موشک کمک می‌کند. موشک‌های خوشه‌ای ایران قابلیت شلیک از سکوی زمینی، پرتابگرهای متحرک، شناورها و حتی جنگنده‌ها را دارند. این امر باعث می شود که از این موشک‌ها در سناریوهای مختلف عملیاتی استفاده شود. هر کدوم از این بمب‌ها برای هدف خاصی است، یعنی این برای زدن بادگاه‌های. ایران برای تولید موشک‌های خوشه‌ای خود از ترکیبی از فناوری‌های پیشرفته استفاده کرده است. موشک‌های خوشه‌ای ایران از سامانه‌های هدایت چند لایه‌ای بهره می‌برند که شامل هدایت اینرسیایی، ماهواره‌ای و اپتیکی است. این سامانه‌ها دقت موشک را افزایش داده و آن را در برابر اقدامات اخلالگرانه دشمن مقاوم می‌کنند. کلاهک‌های موشک‌های خوشه‌ای ایران قابل برنامه‌ریزی هستند و می‌توانند بر اساس نوع هدف، تجهیزات زرهی، پایگاه‌های نظامی و تجمع نیروها تنظیم شوند. برخی از این کلاهک‌ها نیز دارای قابلیت انفجار هوایی هستند که موجب افزایش تاثیرگذاری ترکش‌ها در منطقه هدف می‌شود. برای مقابله با تهدیدات جنگ الکترونیک، این موشک‌ها به سامانه‌های پیشرفته ضد جیمینگ یا ضد اختلال مجهز شده‌اند که امکان مداخله دشمن در مسیر هدایت موشک را به حداقل می‌رساند. بسیاری از موشک‌های خوشه‌ای ایران از موتورهای سوخت جامد استفاده می‌کنند که علاوه بر افزایش برد و سرعت، امکان آماده سازی سریع را نیز فراهم می‌کنند. به علاوه موشک‌های خوشه‌ای در دکترین نظامی ایران جایگاه ویژه‌ای دارند.
یکی از اصلی ترین کاربردهای موشک‌های خوشه‌ای نابودی تانک‌ها، نفربرها و سایر تجهیزات زرهی دشمن است. کلاهک‌های کوچکتر با پراکندگی مناسب قادر به نفوذ در زره‌های پیشرفته و انهدام اهداف هستند. موشک زلزال با سر جنگی تکی و موشک زلزال بارشی این موشک‌ها با هدف قرار دادن سامانه‌های راداری و پدافندی دشمن قابلیت دفاع هوایی آنها را کاهش داده و امکان انجام حملات هوایی را فراهم می‌کنند. حملات به پایگاه‌های پشتیبانی و خطوط تدارکاتی دشمن با استفاده از موشک‌های خوشه‌ای می‌تواند توان عملیاتی آنها را به طور چشمگیری کاهش دهد. پراکندگی ترکش‌های کلاهک‌ها و تأثیر روانی حملات خوشه‌ای می‌تواند باعث آشفتگی و کاهش روحیه نیروهای دشمن شود. ایران تاکنون چندین مدل موشک‌های خوشه‌ای را طراحی و تولید کرده است. موشک زلزال با برد متوسط و قابلیت حمل کلاهک‌های خوشه‌ای به عنوان یکی از موشک‌های تاکتیکی ایران شناخته می‌شود. این موشک برای حملات سریع و گسترده به اهداف زمینی طراحی شده است. فاتح 313 موشکی با سوخت جامد و دقت بالا توانایی حمل کلاهک‌های خوشه‌ای را دارد و برای انهدام اهداف تاکتیکی در عمق خاک دشمن استفاده می شود. و در نهایت موشک قیام که به دلیل طراحی بدون بالک و برد بلند شهرت دارد، به کلاهک‌های خوشه‌ای نیز مجهز شده و برای حملات راهبردی طراحی شده است. توسعه موشک‌های خوشه‌ای توسط ایران تأثیرات مهمی در معادلات ژئوپلیتیکی منطقه داشته است. این تسلیحات نه تنها توان بازدارندگی ایران را افزایش داده اند، بلکه نقش کلیدی در تقویت موضع مذاکراتی کشور در برابر تهدیدات خارجی ایفا کرده اند. از سوی دیگر این پیشرفت‌ها موجب نگرانی دشمنان منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای ایران شده و آنها را به تجدید نظر در استراتژی نظامی خود وادار کرده است. یکی از چالش‌های اصلی ایران در توسعه موشک‌های خوشه‌ای محدودیت‌های ناشی از تحریم‌های بین‌المللی است. این تحریم‌ها دسترسی ایران به فناوری‌ها و مواد اولیه مورد نیاز را دشوار کرده‌اند. با این حال ایران با تکیه بر دانش بومی و همکاری‌های منطقه‌ای توانسته است این چالش را تا حد زیادی پشت سر بگذارد. در آینده انتظار می‌رود که ایران به توسعه موشک‌های خوشه‌ای پیشرفته‌تر با برد بلندتر، دقت بیشتر و قابلیت‌های هوش مصنوعی بپردازد. این پیشرفت‌ها می‌توانند جایگاه ایران را به عنوان یکی از قدرت‌های موشکی برتر منطقه پیش از پیش تقویت کنند. موشک‌های خوشه‌ای نمادی از توانمندی‌های نظامی ایران در حوزه فناوری‌های پیشرفته هستند. این تسلیحات با قابلیت‌های منحصر به فرد خود نقش مهمی در تأمین امنیت ملی و مقابله با تهدیدات خارجی ایفا می‌کنند. ایران با سرمایه‌گذاری مستمر در این حوزه توانسته است به دستاوردهای چشمگیری دست یابد که علاوه بر تقویت بازدارندگی تأثیرات مهمی بر معادلات منطقه‌ای و جهانی داشته است. اگر به هر نوع ویدیوی دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا ما براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.